بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. السلام علیک یا حجت الله فی ارضه، السلام علیک یا عین الله فی خلقه. چه روزها که یک به یک غروب شد نیامدی، چه اشک که در گلو رسوب شد نیامدی. خلیل آتشین سخن تبر به دوش بت شکن، خدای ما دوباره سنگ و چوب شد نیامدی. برای ما که خسته ایم و دل شکسته ایم نه، ولی برای عده‌ای چه خوب شد نیامدی. تمام طول هفته را در انتظار جمعه ایم، دوباره صبح ظهر نه غروب شد نیامدی. السلام علیک یا نور الله الذی یهتدی به المهتدون و یفرج به عن المؤمنین. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. سلام علیکم خانم ها، آقایان محترم، هموطنای عزیزم، هم نفسای دوست داشتنی یاد خدا. الهی که خوب باشین، سلامت و تندرست باشین. بی نهایت سپاس فراوان از اینکه در این لحظه و دقایق شما از بین همه شبکه‌های تلویزیونی شبکه قرآن رو انتخاب کردید و برنامه یاد خدا، دریچه یاد خدا از مسجد مقدس جمکران به روی چشمان زلال مهربان مشتاق و منتظر شما باز شده. دوستان من در خلال برنامه از زوایای مختلف تصاویر مسجد مقدس جمکران رو برای شما پخش میکنن. انشاءالله که خیلی زود شما هم مشرف بشید. اینجا ما دعاگوی شما هستیم این شبها با افتخار فراوان. حتما در جریان هستید که ما از ابتدای ماه ربیع الاول با افتخار توفیق حضور در مسجد مقدس جمکران رو پیدا کردیم و امشب هم در این شام جمعه افتخار داریم در محضر حجت الاسلام و المسلمین فؤادیان عزیز بحثمون رو پی بگیریم. پیرامون موضوع اصلی برنامه‌مون که پیوند قرآن کریم با امام زمان ارواحنا الله الفداست. آقا سلام عرض کردم، خیلی خوش آمدید. خیلی ممنون و علیک السلام و رحمت الله. ممنون و متشکر هستم که ما رو به جمع خودتون راه دادید. اختیار دارین، بزرگوارین. امیدوارم که این جلسات مورد رضایت حضرت ولیعصر علیه السلام قرار بگیره. الهی آمین. سلامت باشین. ما خیلی ممنونیم که شما قبول زحمت و قبول دعوت کردید، تشریف آوردید به برنامه خودتون. چه خبر؟ الحمدلله. اوضاع رو براست. خدا را شکر. خدا رو شکر. ما دو برنامه گذشته رو آیات فراوانی رو از آقای فؤادیان عزیز شنیدیم در ارتباط با موضوع مهدویت و حضرت حجت ارواحنا الله الفدا. تفسیر و تعویلش رو از لسان معصومین سلام الله علیهم اجمعین تبیین کردن و استفاده کردیم. یه سوالی پیش میاد با توجه به دو جلسه گذشته که من میخوام با اجازه آقای عزیز این سوال رو مطرح بکنم، اگه صلاحتون رسید راجبش صحبت بفرمایید. کلاً روش معصومین اهل بیت، این ثقل اصغر، این یکی از دو یادگار گرانبهای پیامبر عظیم الشأن اسلام، برای تبیین موضوع مهدویت و امام زمان به وسیله ثقل اکبر و آیات قرآن کریم چگونه است؟ از چه روشی استفاده کردن؟ اگه ممکنه راجعش صحبت. بله، ببینید هنر اهل بیت اینه که خب مردم قرآن که میخونن، آیات قرآن خب تو دست مردم هست. بله درسته؟ مثلا سوره حضرت یوسف رو خوندن مردم یا نه؟ مثلا داستان حضرت موسی قوم بنی اسرائیل رو خوندن یا نه؟ داستان ذوالقرنین رو تو سوره کهف خوندن مردم یا نه؟ اهل بیت اومدن قصص قرآنی رو کارکرد امام شناسی بهش دادن. آی مردمی که یوسف رو میشناسید، امام مهدی علیه السلام شبیه این پیغمبر خداست. شما که داستان حضرت موسی رو میدونید مخفیانه متولد شده است، امام مهدی هم شباهتش در قضیه تولد مانند حضرت موسی است. چقدر زیبا اهل بیت این کارو کردن. اولا با این روششون چند تا حرف مهم به ما یاد میدن که قیام امام مهدی ادامه حرکت انبیاست. درسته؟ در ادامه حرکت انبیاست. دو، این قصه های قرآنی همین امروزه هم
کارکردهای زیادی میتونه در زندگی شما داشته باشه. حالا من اینو مثلا یک توضیح 2 دقیقه‌ای عرض بکنم. سوره حضرت یوسف در شعب ابی طالب نازل شده است. آقا بهترین سوره کدومه؟ احسن القصص کدومه؟ چرا تو شعب ابی طالب اومده؟ مردم در سختی کار به جایی که میسه مثلا یه خرما رو چند نفر استفاده میکنن. بدونید یه یوسفی هم بوده که 7 سال خوشسالی برش ارزم بود چون اتفاق افتاده، اما صبر کرد، مدیریت کرد، بعد ببین چه زمان و روزگار خوب و خوشی هم براش اتفاق افتاد. خدا تو شعب ابی طالب این سوره رو نیاورده که مردم قصه بگن برام دیگه سر هم دیگه رو گرم بکنن. این قصه کارکرد داره تو زندگی. یه بحثی از حالا چون بحث ما این نیست بهش میگن قرآن درمانی. معناش این نیست که من کدوم آیه رو بخونم که مثلا کمر دردم خوب بشه، دندون دردم خوب بشه. این قرآن درمانی نیست. خدا قرآن رو نفرستاده که مثلا این بیماری‌های جسمی رو مثلا. قرآن درمانی یعنی اینی که شما محال داستان قارون را بخوانی و باز دوباره چشمت به ثروت دیگران باشد. محال شما داستان یوسف رو بخوانی و کینه برادر تو دلت باشه. می‌بینی چه قشنگ کینه ها رو قرآن میاد درمان میکنه. بیماری‌های روح و جان رو درمان میکنه. همینطوره. یعنی این کارکرد قصص قرآنی است که تو زندگی. حالا اهل بیت اومدن چیکار کردن؟ کارکرد امام شناسی بهش دادن. من یک کتاب معرفی کنم برای اهل مطالعه، امام مهدی و نمادهای قرآن. آقای حسین دهشیری نوشته. درست. انتشارات روح اینو چاپ کرده. امام مهدی و نمادهای قرآن. یعنی چی؟ الان ما درباره امام مهدی علیه السلام چی میگیم؟ هر چی میگیم تو قرآن هست. شما میگید امام مهدی علیه السلام مخفیانه متولد شده است. آیا نبی خدایی ولی خدایی تو قرآن مخفیانه متولد شده است؟ شبیه و نظیر داره؟ نه. حضرت موسی مثلا نگاه میکنیم فرعون این همه بچه را کش که ارزن موسی به دنیا نیاد. مخفیانه متولد شد دیگه که مادرش مأمور میشه بذاره تو صندوق او رو بندازه تو رودخونه. شما میگید امام مهدی علیه السلام 5 سالگی به مقام امامت رسیده است. آیا تو قرآن کسی داریم در سن طفولیت به این مقامات الهی رسیده باشد؟ حضرت عیسی در گهواره است که میگه آتانی الکتاب و جعلنی نبیا. حضرت یحیی کودک است که خداوند او را به مقام رسالت رسانده است. شما میگید امام مهدی علیه السلام غیبت کرده است، از میان قوم غایب شده است. آیا کسی داریم تو قرآن غیبت کرده باشه؟ از برابر دیدگان قومش غایب شده باشه؟ مثلا حضرت یوسف از برابر دیدگان پدر و داداشاش. حضرت موسی مدت‌ها تو سرزمین شعیب زندگی میکرد. خب بابا برای امام مهدی هم ما داریم همینو میگیم دیگه. شما میگید در زمان غیبت امام مهدی نائب مشخص کرده، باید حرف نائبش رو گوش کرد. ما دستمون به ولی خدا نمیرسه ولی یله و رها نیستیم، یه کسی رو انتخاب کرده. تو قرآن همچین چیزی داریم؟ میگید بله. حضرت موسی وقتی میخواست بره اون اوراق و الواح تورات رو بیاره، برادرش هارون رو هارون اخلفنی دیگه. درسته؟ درست. شما میگید که امام مهدی در عصر غیبت فعالترین موجود هستی است. یعنی از ما سوال بکنید امام مهدی کیست؟ من میگم هر کی تو این عالم از همه بیشتر کار میکنه اون امام زمانه. ما اینو معتقد هستیم. خب آیا کسی هست تو قرآن که کار بکنه مردم کارهای او را نبینن؟ ما میگیم امام مهدی را کار میکنه، میگید کو کارهای حضرت؟ میگیم نمیبینیم. میگه مگه همچین چیزی هم داریم؟ میگیم بله. تو قرآن داستان حضرت موسی و خضر، کشتی رو سوراخ کرد، یه بچه‌ای رو کشت، یه دیوار خرابه هم درست کرد. آیا مردم کارهای اینها رو دیدند؟ اگه میدیدن کشتی رو سوراخ میکنه برخورد میکردن باش. اگه میدیدن یه بچه‌ای رو کشته ولش نمیکردن. یا لااقل میدیدن یه دیوار خرابه رو داره درست میکنه لااقل مسخرهش میکردن. صبح که شد دیدن عجب چه اتفاقاتی افتاده. پس میشه یه کسی تو جامعه فعالیت بکنه
حالا کار حضرت خضر هم اینا نبود، مما علمت رشدا، میخواست موسی را رشد بدهد. امام فعاله. میشه یک کسی کار بکنه مردم کار او را ببینن و نفهمن داره چی کار میکنه؟ بله. حضرت نوح، خب تو قرآن میخونیم کشتی میساخت، مردم میدیدن اما میفهمیدن داره چی کار داره میکنن، تازه مسخرش میکردن. چه موقع فهمیدن این پیغمبر خدا چه کار مهمی انجام؟ اذا جاء امرنا و فارت تنور. قرآن میفرماید از دل تنور روشن هم آب جوشید. این همه آب از کجا آمد؟ هم باران شروع به باریدن، هم زمین چشمه های خودش رو دهان باز کرد، این همه آب جمع شد دیگه. درسته؟ بله بله. تازه باز اون موقع قرآن میگه برخیا باز نفهمیدن، گفتم میریم بالای اون کوه که غرق نشیم. حالا بذار امام زمان علیه السلام بیاد ببینیم در عصر غیبت چه کارهای مهم و زیربنایی انجام داده است. جناب آقای قوامی، این مسجد مقدس جمکران که الان در عصر غیبت کبرا این همه زائر داره، خب حضرت علی اینجا شرف حضور دارید، ببینید که از پاکستان اومدن اینجا، از کشورهای مختلف میان. همین مسجد واحد بین الملل داره دیگه. بله بله. افراد مختلف از اقصا نقاط عالم میان اینجا. اون موقعی که حضرت به حسن ابن مصلح جمکرانی فرمود این مسجد را بساز، این مسجد اندازه یک اتاق 3 در 4 بوده. درست همین مسجد مقام اون محرابش اون جاییست که حضرت مشخص کرده. ببین چه کار زیربنایی انجام داده که از اقصا نقاط عالم افراد برای توسل به حضرت و گفتگوی با خدا برای راز و نیاز به این مسجد میان. ببین حضرت فعاله، کار میکنه. بودن کسایی که کار میکردن مردم میدیدن و متوجه نمیشدن. اینا تو قرآن اومده. شبیه و نظیر اینها رو تو قرآن اومده. باورپذیری فعالیت‌های حضرت در عصر غیبت برای ما الان امکان پذیره با این آیاتی که در قرآن کریم داریم. درسته. این روش میخوام بگم اهل بیته. شما میفرمایید علیه السلام حکومت تشکیل میداد، من دارم از شما میپرسم، شما خیلی ساکتید. نه خواهش، من داشتم به این فکر کردم که دقیقاً روششون روش خداست. بله. یعنی خدا از همین روش هایی که داشتین میفرمودیدم، خود خدا داره در قرآن از این روش ها استفاده میکنه برای اینکه موضوعاتی رو، مفاهیم رو به بشر انتقال بده. موضوع داستان، تشبیهات، استعارات، اگه اینا نبود شاید برای ما فهم اون مفاهیم عمیق خیلی ثقیل میشد. دقیقاً از همین روش دارن استفاده میکنن برای تبیین موضوع. الان مثلا ما میگیم که امام مهدی حکومت تشکیل میده. چه ولی خدایی تو قرآن حکومت تشکیل داده؟ حضرت داوود، حضرت سلیمان. شما میگید که در حکومت امام مهدی علیه السلام رجعت صورت میگیره، درسته؟ تو قرآن کسی هست که مرده باشه دوباره زنده شده باشه؟ میگید بله. تو داستان سوره بقره هست. یا عزیر نبی 100 سال مرد، 100 عام ثم سپس خدا او رو زندهش کرد. یا در زمان حزقیل نبی علم ترو که یه عده خرجوا من دیارهم و هم الوف، هزاران نفر بودن، حذر الموت، به خاطر ترس از مرگ. فقال لهم الله موتوا، خدا بهشون گفت بمیرید، ثم بعثه. خب این همه تو قرآن داره میگه آدما مرده بودن سپس زنده شدند. خب رجعت چیه؟ ما درباره امام مهدی معتقد هستیم. قریب 80 تا آیه تو قرآن برای رجعت داریم. حالا بهترین آیه‌ش هم آیه 82 سوره نمله. و یوم نحشر من کل امت فوجا، روزی فرا میرسد که خدا از هر امتی فوجا، گروهی را زنده می کند. هر چی ما درباره مهدویت داریم شبیه و نظیرش در قرآن هست. مثلا همین سن و سال حضرت هم داستان اصحاب کهف رو میتونیم مثال بزنیم. خود نوح نبی، خود حضرت نوح 950 سال فقط رسالتشون بوده، 2500 سال عمر کردن. خیلی ممنونم آقای عزیز، دست شما در نکنه. آیه 8 سوره مبارکه صف دوستان آماده کردن، این رو با هم دیگه بشنویم، تیمنا تبرکاً برگردیم توضیحات شما رو بشنویم. بسم الله. تا در پناه مصحف و بر دین احمدیم، بر جمله خلایق عالم سرآمدیم. زیر لوای آل علی صف کشیده ایم، چشم انتظار مهدی آل
محمدیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. الحمدلله رب العالمین که زیر سایه قرآن و اهل بیت که این دو مثل نورافکن افقها رو برای ما ترسیم کردن، داریم راه رو از بیراه تشخیص میدیم. انشاءالله خیلی زود به اون افقهای روشن، به قله ها انشاءالله خیلی زود دسترسی پیدا بکنیم. آقا در خدمتیم. آیه 8 سوره صف بود و نوری ارزم حضور یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم. یه عده اراده کردن که نور خدا رو با دهانهاشون خاموش بکنن. خدا تشبیه کرده مثلا کسی میتونه خورشید را مثلا با فوت خاموش بکنه. اینجوری مثلا خواستیم بفهمیم. اولا حق و باطل هست و جعلنا لکل نبی عدوا. برای هر ولی خدا یه دشمنی بوده. دشمنم چیکار میکنه؟ میخواد طرف رو از بین ببره دیگه. یه عده ابلیس میخواد این کار رو انجام بده با اعوان انصارش. اینا اراده کردن که نور خدا رو خاموش کنن. حضرت علی در ابتدای برنامه وقتی سلام به آقا امام زمان علیه السلام رو میخواستید بیان بفرمایید، گفتید السلام علیک یا نور الله الذی یهتدی به المهتدون. پس نور خدا کیست؟ ولی خداست. یه عده میخوان امام مهدی علیه السلام رو چیکار بکنن؟ از بین ببرن. با ولی چی؟ کور خوندن. ولی کور خوندن. طبق وعده خدا. یعنی ما که میگیم امام مهدی نورالله است، علاوه بر این فراز در جای دیگه داریم. مثلا و اشرقت الارض به نور ربها. خدا زمین را با نور خودش روشن کرده، منور کرده. روایات ذیلش رو که نگاه کنی، ذیل این آیه شریفه، میگن خداوند با نور امام زمین را روشن کرده است. اصلا نبی اکرم نورالله است. حالا اگه خواستید مثلا من و سراجا منیرا در قرآن داریم. مثلا توی چیزم توی عدیه زیارات هم تشبیه شدن عین الشموس الطالعه. بله بله. حالا عین الانوار المضیئه. حالا ما یه احادیثی داریم کم گفتگو میشه در رابطه با خلقت نورانی پیغمبر و اهل بیتش. اول ما خلق الله نوری. اولین چیزی که خدا آفریده نور نبی اکرم را آفریده. درسته؟ بله. یعنی خداوند از نور خودش نوری را آفریده است که شد نور امیرالمؤمنین و پیغمبر. بخاطر این تو دعای ندبه میگیم انا و علی من شجرة واحده و سایر الناس من شجرة شتا. پیغمبر نورالله است، امیرالمؤمنین نورالله هستند. فرزندان طاهرین امیرالمؤمنین هم نورالله هستند. حالا تو خطبه قدیر نبی اکرم مفصل در این باره اومده است که به امام مهدی علیه السلام هم نورالله اطلاق شده است. تو ادبیات دینی ما خیلی فتح فراوان داریم که امام نورالله هست. که میگیم کلهم نور واحد. نور واحد. خب حالا یه عده میخوان امام مهدی علیه السلام رو از بین ببرن، ولی اینا کور خوندن، نمیتونن نور خدا رو با ارزم به شما فوت خاموش بکنن. درسته؟ اینا زحمت برای خودشون ایجاد میکنن و برای دستگاه حق یه چند صباحی میان جولان میدهن. چیزی که در این عالم خاموش نمیشه نور خداست. والله متم نوره. والله متم نوره. شما ببینید امام حسین علیه السلام رو به شهادت رساندن و اهل بیت عصمت و طهارت رو هم به اسارت بردن که نامی از سید الشهدا نماند. تونستن؟ الان 40 چه خبره؟ بله. 25 سال امیرالمؤمنین رو خانه نشین کردن. بعد تازه موقعی که حکومت به دست حضرت رسید 4 سال و خورده، تقریبا قریب 5 سال، جمل رو انداختن، نهروان رو راه انداختن، صفین رو به راه انداختن که حضرت رو از بین. امیرالمؤمنین در عالم خاموش شده. جرجرداغ مسیحی اومده صوت و لدالت الانسانیه نوشته. همه عالم امیرالمؤمنین رو میشناسن. درسته؟ ببینید اینا همه نور خدا هستن دیگه. من یه چیز عرض بکنم. امام سجاد علیه السلام در میان اهل بیت سخت‌ترین دوران امامت متعلق به اوست. یعنی هیچ ولی خدا نیست که به امامت رسیده باشه و دست او را با اسارت بسته باشن. درسته؟ حالا در دوره او مروانی ها هستن، زبیری ها هستن، بنی امیه هستن
اصلا امام رو تا دلت بخوا انقدر سخت گرفتن که از امام هیچ اثری باقی نمونه. صحیفه سجادی مونده، رساله حقوق امام سجاد مونده، نور خدا امام سجاد است. ببین چه کرده است تو این عالم با صحیفش. خانم آنماری شیمل اومده این صحیفه سجادی رو به زبان آلمانی ترجمه کرده. عجب. ویلیام چیتیک یه عرفان‌پژوه آمریکایی است، اومده صحیفه سجادی رو به زبان انگلیسی ترجمه کرده. خانم فریده مهدوی دامغانی اومده به زبان فرانسوی ترجمه کرده. این کتاب رو، صحیفه سجادی رو دارم عرض میکنم، بله میفهمم، به دست هر کسی که بدید شیفته این کتاب میشه. این نور خداست. خدا برای ما قرآن رو فرستاده، قرآن نازل. حضرت امام میفرماید صحیفه سجادی قرآن صاعد است، در قالب دعا بالا رفته است. درسته؟ بله. ما از هر کدوم از اهل بیت شما بفرمایید، هر کدوم از امام ها رو شما بفرمایید، من میگم نورالله است و ببینید خواستن نور خدا رو خاموش بکنن، ولی والله متم نوره ولو تا الان. ما رفته بودیم سامرا. خب میدونید که امام حسن عسکری ابوالمهدی علیه السلام کوتاه‌ترین دوران امامت داره، 6 سال، در سن جوانی 28 سالگی هم به شهادت رسیده است. امام رو مثلا در خانسعالی کاروانسرا جا دادن. امام رو مثلا یه منطقه‌ای که خوب نبوده تو شهر، تو حاشیه شهر حلبی آبادا مثلا جا دادن. قصرهای بنی العباس متوکل و معتصم تو شهر بوده. الان شما برو سامرا، تنها جایی که آباد است همین مرقد مطهر اهل بیت. میگفتن وزیر اوقاف یکی از این کشورهای اسلامی پایان نامه‌ای داشته می‌نوشته در رابطه با آثار بنی العباس در تمدن اسلامی. اومده بوده مثلا این قصرهای خلفای بنی العباس رو تو سامرا مورد بازدید قرار داد. الان آثار باستانیش هستش، 3-4 کیلومتر قبل از سامرا تو بیابونی است. میگه وقتی اینا رو بهش نشون میدادن، توضیح میدادن، گفتم گنبدا چیه؟ گفتم اونجا گنبد عسکریین است، امام هادی و امام حسن عسکری. تعجب کرده، گفته اینا رو یه جایی جا دادن که نور خدا خاموش بشه، ولی الان آباد. آقا امام حسین علیه السلام، آقا معاویه، اهل بیت رو تو خرابه جا دادن. یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم. الان شما برو آبادانی سوریه به خاطر مرقد این حضرات اهل بیت عصمت و طهارت. دشمنت کشت ولی نور تو خاموش نشد. آریان جلوه که فانی نشود نور خداست. چقدر وقت داریم بچه‌ها؟ اگه به من بگن چقدر وقت داریم، من خیلی دلم می‌خواست راجع به این آیه یا ایها العزیز مسنا و اهلنا الضر و جئنا به بضاعة المزجات هم یک کوچولویی مثلا ما در حد 1-2 دقیقه شما بشنویم خوبه. آقا آقای نصرت الله آیتی کتابی نوشته شباهت‌های بین یوسف نبی و یوسف زهرا آقا بقیت الله. اصلا این سوره امام زمانی ترین سوره است. آنقدر شباهت هست بین این آیات این سوره. برادرها ظلم کردن، ما هم داریم ظلم میکنیم به امام زمان. برادرها اومدن برادرشون رو دیدن و نشناختن. ما هم امام زمان را یرونه ولا یعرفونه، میبینیم و نمیشناسیم. تا کار به اینجا میرسه یا ایها العزیز. این حرف همه ماها نسبت به امام زمانه که حالا من از حضرت علی خواهش میکنم با اون صدای خوبی که دارید ما رو مهمون این آیه کنید. محبت دارید. خیلی ممنونم، دست شما درد نکنه. ما فرصت برنامه‌مون تموم شد، انشاءالله توی برنامه‌های آتی در محضر شما یا دیگر عزیزان بپردازیم به این آیه و آیات دیگر و استفاده کنیم. این 3 شب برای من واقعا فوق‌العاده بود و خیلی استفاده کردم. اجر شما با صاحب قرآن کریم. الهی آمین. خیلی ممنون، خیلی ممنون. مخلص شما هستید. دست شما در انشاءالله تمام دعاهای قرآن، تمام دعاهای نهج البلاغه، تمام دعاهای صحیفه سجادیه در حق همه مستجاب. الهی آمین. به برکت نفس حق شما. دست شما درد نکنه. خیلی ممنونم که تا پایان برنامه خودتون رو تماشا کردین. چون